سلام، به کانال آشپزی با زیبا خوش اومدین. امروز میخوام دستور کیک میوه‌ای با خامه و ژله منگو رو بهتون آموزش بدم. لطفاً تا آخر این ویدیو ما رو همراهی کنید. اول باید خامه کیک رو با هم دیگه درست کنیم. برای این خامه به 2 تا زرده تخم مرغ نیاز داریم. زرده ها رو اول یکم با هم میکس میکنیم. بعد 35 گرم شکر رو بهش اضافه میکنیم و خوب مخلوط میکنیم تا شکر داخل موادمون حل بشه و رنگش کرمی و کشدار بشه. وقتی موادتون به این شکل شد 40 گرم پوره منگو رو بهش اضافه کنید و مخلوط کنید. بعد 12 گرم نشاسته ذرت رو بهشون اضافه میکنیم و باید اونقدر هم بزنین تا هیچ گوله ای از نشاسته باقی نمونه. وقتی موادتون خوب با هم میکس شد 115 میلی لیتر شیر رو بهش اضافه کنید و بازم خوب مخلوط کنید. بعد موادم رو داخل قابلمه میریزم و با حرارت مداوم هم میزنم تا وقتی جوش بیاد و سفت بشه. ظرف موادم رو عوض میکنم و اجازه میدم تا سرد بشه. ظرفم هم پلاستیک میکشم تا روی موادم خشک نشه. برای داخل کیک توت فرنگی، کیوی و عنبر رو ریز خورد میکنم و روی دستمال میذارم تا آب اضافی میوه ها رو بگیره. یک کیک اسفنجی لازم داریم که برای دستور این کیک میتونین ویدیو قبلیمون رو ببینید و همین الان لینکش رو بالای صفحه میذارم، میتونید روش کلیک کنید و ویدیوش رو تماشا کنید. کیک رو داخل قالب 20 سانتی پختم و گذاشتم تا سرد بشه. بعد برشش میزنم و برای اینکه اطراف این کیک ظاهر زیباتری داشته باشه با یه قالب کوچیک‌تر برشش میزنم. اندازه این قالب منم 18 سانتی هست. ته این رینگ پلاستیک میکشم و دورش رو کش میزنم تا پلاستیک رو محکم بگیره و تکون نخوره. اول ته قالب یه لایه از کیک اسفنجی رو میذارم و بعد میوه ها رو دورش میچینم. بعدش دوباره پلاستیک میکشم و میذارمش کنار تا خامه کیک رو حاضر کنم.
وقتی مواد خام سرد شد، از صافی ردش کنید تا هیچ گوله‌ای داخلش نمونه و مواد یک دستی داشته باشید. بعد مخلوط 5 گرم پودر ژلاتین و 20 میل آب رو به موادم اضافه میکنم و هم میزنم. « 250 میل خامه رو به موادم اضافه میکنم و هم میزنم. داخل این خامه 15 گرم شکر داره. اگه شما از خامه ساده استفاده میکنید، میتونید در مرحله اول موقع ریختن شکر 15 گرم بهش اضافه کنید. وقتی مواد کامل مخلوط شد، داخل قیف پلاستیکی می‌ریزم. روی کیک و دور میوه ها رو با خامه پر می‌کنم و با قاشق روش رو صاف می‌کنم. وسط کیک هم با میوه پر میکنم و دوباره روش خامه میریزم و با قاشق صاف میکنم. و لایه بعدی کیک هم روش میذارم. الان با آب میوه طعم انبه روی کیک رو با چرتکه خیس میکنم. یه لایه نازک خامه روش میکشم و بعد از صاف کردن روی کیک نیم ساعت میذارم یخچال تا خامه سفت شه. تو همین مدت ژله روی کیک رو آماده میکنم. برای درست کردن این ژله 95 گرم پوره انبه و 40 میل آب رو با هم میکس میکنم. « 20 گرم شکر و نصف قاشق چایخوری آب لیمو رو اضافه میکنم و خوب مخلوط میکنم تا شکر داخل مواد حل بشه. بعد 4 گرم ژلاتین رو به مواد اضافه میکنم و خوب مخلوط میکنم. به دلیل گرم بودن ژلاتین باید بذارید موادتون کمی سرد بشه، بعد روی کیک بریزید. بعد به مدت 5 الی 6 ساعت بذاریدش داخل یخچال. اینم از کیک میوه‌ای ما با طعم انبه. اگر از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً لایک کنید و نظرتون رو کامنت کنید و برای دوستانتون به اشتراک بذارید
و حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. ممنون از اینکه ویدیو ما رو تا آخر تماشا کردید.